بسم الله الرحمن الرحیم. چای جوش هم در پیش از این بیلم که گرم بیه.
مرچ سرخ هستم در مقدار ذره دیگه من می‌دازم و این هم است از سیاه مرچ و این هم است از زردچوبه کوفته ها دوستان عزیز هم بود برنامه امروزی که من خدمت شما با یک از شله وطنی خدمت شما دوستان تقدیم کردم. تا برنامه بعد و دیدار بعد الله یار و نگهدار شما.